برای طراحی این مدل 2 کار اساسی که باید انجام بدیم اضافه کردن این قسمت که به عنوان یک پیلی دوقلو در وسط لباس وجود داره که میتونیم برای این قسمت 4 تا 6 سانتی متر اضافه بکنیم. اگه 4 سانتی متر اضافه بکنیم پهنای هر کدوم از پیلیا میشه 2 سانتی متر برای یک طرف که 4 سانتی متر به طرف بعدی اضافه میشه و میشه یک پیلی دوقلو در اینجا. این قسمت شد برای پیلی دوقلویی که در وسط مدل داشتیم که از اینجا از این خط باید اینو بذاریم روی 2 لایه بسته پارچه که همین مقداری که اینجا داریم به طرف مقابل هم اضافه بشه. یقه در این قسمت سرشانه حدود 2 سانتی متر باید گشاد بشه. این قسمت حلقه گردن هم حدود 4 سانتی متر میتونیم اینو گشاد بکنیم. این قسمت دور ریزه و این خطم امتداد میدم. این قسمت هم دور ریزه. این الگو از ابتدا باید یک مقدار آزاد در نظر بگیریم. 1/4 دور سینه که اینجا ما برای الگو در نظر گرفتیم رو در اینجا به اضافه 2 سانتی متر بکنیم که یک مقدار آزادی داشته باشه. 1/4 دور باسن را هم همینطور به اضافه 2 سانتی متر میکنیم که اینجا یک مقدار ما آزادی داشته باشیم. این الگو حالت کلن آزادی باید داشته باشه. و کار دیگه هم که باید انجام بدیم این پنسه. اگه الگوتون الگویی بود که پنس روی این قسمت سرشانه را داشتین باید این پنس رو انتقال بدین به اینجا که تبدیل بشه به حالت پنس کنفرماسیون. و اگر هم از الگویی استفاده کردین که پنس کنفرماسیون را داره روی مدل جوری این مدل طراحی شده که فضایی که اضافه شده پایین تر از محل پنس کنفرماسیونه. پس باید بیایم این پنس کنفرماسیون رو یک مقدار به پایین تر انتقال بدیم. به این شکل ببینیم این پنس منتقل شد به این قسمت. این اندازه هر چقدر شد به همین اندازه پایین تر من آمدم تقریبا وسط خط سینه و خط کمر را در نظر گرفتم و مقدار پنسی که داشتم رو طراحی کردم، علامت گذاری کردم و انتقال دادم به همین جایی که نوک پنس اینجا بود. حالا دیگه این پنس کنفرماسیون نیست، اینه پنس کنفرماسیون و هر کاری که بخوام انجام بدم روی این قسمت من باید انجام بدم. دو سانتی متر از این خط وسط حلقه گردن جلوتر میرم، یه علامت میزنم و اینو وصل میکنم روی این نوک پنسی که اینجا داشتم به این شکل. حالا اینو عوضمان میدم و این پنسم کامل خالی میکنم. این فضا به اندازه همین پنسی که اینجا من انتقال دادم، این مثلا 5 سانتی متر بوده، 6 سانتی متر بوده، هر چقدر که بوده پنس کنفرماسیون، این فضا هم همون مقدار باز میشه. کامل این پنس رو حذف میکنم و موقعی که میذارم سر جای اولیه خودش، ببینین از این قسمتی که اینجا میذارم سر جای اولیه خودش، طوری اینو میذارم سر جای اولیه خودش که اینجا فضایی که من لازم دارم ایجاد بشه. فضایی که اینجا من لازم دارم 14 تا 16 سانتی متر. یک کاغذ زیرش میذارم و به این شکل اینو دوباره میذارم سر جای اولیه خودش که فضای مورد نظر ایجاد بشه. دقت داشته باشین که این نوع انتقال پنس رو بهش میگیم انتقال پنس شکسته. به این شکل ببینین این قسمت سر جای اولیه خودش قرار میگیره از خط پهلو و اینجا هم علامت زدم 14 سانتی متر فضا ایجاد کردم. اینجا علامت زدم. میتونین این فضا را به دلخواه کم یا زیاد بکنین. میتونین 12 یا 16 سانتی متر این فضا را در نظر بگیرین. حالا وسط این رو به دست میارم، وسط این خطی که اینجا از اینجا تا اینجا ما داریم، این وسطش رو به دست میارم و عمود بر این خط یک خط مستقیم میکشم به این شکل. اندازه این خط رو میتونین حدود 20 تا 25 سانتی متر روی الگو در نظر بگیرین. بعد
این قسمت اگه زیاد آورد میتونیم روی الگو اینو قیچی بکنیم. بعد حالا اینجا دوباره از گونیا استفاده میکنم به این قسمت به این سمت 4 سانتی متر و به سمت بعدی هم همینطور با گونیا روی این خط قرار میدم. 4 سانتی مترم به همین اندازه روی این قسمت هم اینو اضافه میکنم و وصل میکنم روی این قسمت به این شکل. اینو وصل میکنم روی حلقه گردن این قسمت و از اینجا وصل میکنم روی این قسمت. حالا فضایی که مورد نیاز من بود برای اینکه روی یقه داشته باشم اینجا ایجاد شد که از این خط روی این خط اندازه‌ای که اینجا داریم رو هر چقدر این شد همین اندازم باید اینجا جدا بکنم و علامت بزنم و این قسمت رو دلا میکنم، همین اندازم اینجا جدا میکنم. این دوتا یعنی این خط و این خط رو از داخل پارچه به هم دوخت میزنم، برمیگردانم، اما این مقداری که اینجا دارم آزاده چون این مقدار برمیگرده روی حلقه گردن قسمت پشت. روی الگوی قسمت پشت هر چقدر از ابتدا در اینجا روی حلقه گردن ما گشاد کردیم باید اینجا رو هم همون مقدار گشاد بکنیم که من 2 سانتی متر این حلقه گردن روی سرشانه را گشاد کردم که اینجا هم باید همین کار رو بکنم. این قسمت رو 2 سانتی متر گشاد میکنم که من الان اینو گشاد کردم و این قسمتی که اینجا دارم از اینجا تا اینجا این دوتا که به هم برمیگرده روی هم روی این قسمت حلقه گردن دوخته میشه. یعنی این فضایی که از اینجا تا اینجا دارم این دوتا باید اندازه‌ای باشه که روی این قسمت حلقه گردن بتونم دوخت بزنم. این شد الگویی که لازم دارم برای این مدل لباس که از این قسمت روی دلای بسته پارچه قرار میگیره. الگوی قسمت جلو رو میذاریم از این گوشه، از این قسمت میذاریم روی دلای بسته پارچه و روی این خطی که برای پیلی دوقلو گذاشته بودیم هم از این طرف هم از این طرف علامت میزنیم که مشخص باشه پیلی ها رو کجا باید بدوزیم. پیلی رو 4 تا 5 سانتی متر این خط رو دوخت بزنیم و به صورت دوقلو اینو تا بزنیم که پیلی قسمت جلو درست بشه و همچنین اینجا هم این شرط رو میزنیم. اینم که حلقه گردن قسمت جلوه، اینم که سر شانه ها بود و اینم همون قسمتیه که به صورت پیلی به این شکل تا میخوره و دوخت میخوره که علامت زدم. این قسمت از این گوشه تا اینجا و از این گوشه تا اینجا حلقه گردن جلوه، یعنی همین اندازه‌ای که اینجا داریم و از این به بعد حلقه گردن پشته که دوخته میشه روی حلقه گردن پشت. این هم الگوی پشت که روی دلای باز پارچه قرار گرفت. 10 تا 12 سانتی متر از این خط وسط پشت رو باز بذاریم و این قسمت یه دگمه یا یک بندینک براش وصل بکنیم. از این به بعدش رو میتونیم دوخت بزنیم چون قسمت جلو آزاده و گشادی داره، لازم نیست که به این قسمت زیب دوخته بشه. محل اتصال پیلی های دوقلو که در خط وسط جلو داشتیم رو به اندازه 4 تا 5 سانتی متر دوخت میزنیم و برمیگردانیم. به اندازه 1/2 دور حلقه گردن جلو این قسمت را تا زده و میدوزیم و برمیگردانیم. این کار را برای طرف بعدی هم تکرار میکنیم. بعد از دوخت هر دو طرف دور حلقه گردن جلو را نوار اریب میدوزیم.
نوار اوریب را برمیگردانیم و دوخت دوم را هم انجام میدیم. بعد از دوخت خط وسط پشت، سرشانه های هر دو طرف را هم دوخت میزنیم. خط دوخت وسط حلقه گردن پشت را که انجام دادیم برمیگردانیم. حالا باید این قسمت به حلقه گردن پشت دوخته بشه که حالت یقه ایستاده پیدا کنه. بعد از این دوخت طرف بعدی را هم میدوزیم. یقه به این شکلی که میبینید تکمیل میشه. خط پهلوها را هم که دوختیم دور حلقه آستین رو یا نوار اوریب میدوزیم یا میتونیم آستین وصل کنیم. کار تمیزدوزی را که انجام دادیم، لباس به این شکلی که میبینید آماده میشه.